همکیشان عزیز، اعضای محترم کلیسای نسخ شلوم، آناتول فرانس یکی از نویسندگان بسیار معروف فرانسوی میگوید در برابر قانون همه انسان‌ها یکسانند و ادامه می دهد و می گوید قانون قدغن می کند که یک انسان فقیر و یک انسان ثروتمند نان بدزدد، یا قانون قدغن می کنه که یک انسان ثروتمند و یک انسان فقیر صدقه یا اعانه جمع بکنه یا در کوچه و خیابان بخوابند. البته منظور اون آناتول فرانس این بود که نشان بدهد که قانون نمیتواند این مساواتی که بین طبقات مختلف مردم برقرار بکنه، نمیتونه نیازهای هر طبقه ای رو به صورت درست مساوی در برابر قانون بتونه برآوره. در چین ماو وقتی که انقلاب فرهنگی خودش رو شروع کرد، مدیران کارکشته و آزموده بسیاری از صنایع ادارات اونها را از کار گفت بروید کارهای فیزیکی جسمانی انجام بدید، کارگری بکنید، و کسانی که هیچ تجربه نداشتن اونها را به سر کار گذاشت. نتیجهش ویران شدن اقتصاد و همه چیز چین بود. دیدی بعدن چین اصلا اون رو افکارش رو ترد کرد. بنابراین مساواتی که آناتول فرانس میگوید یک مساوات تخیلی است در حقیقت، یعنی مساواتی که ما همیشه بعد از انقلاب کبیر فرانسه ما ببینیم در اروپا رایج شد، قادر نبود که تمام نیازهای ملت رو برآورده. طبقات مختلف و بعضی ها صدمه می دیدن و همینطور که دیدیم در چین اتفاق افتاد. پاراشای این هفته خیلی جالبه که قره که پسر عموی موشه است، با اینکه در مشکان دارای وظیفه ای بود اون رو کنار نذاشته بودن، میآید عده ای از ناراضیان رو جمع میکنه و به موشه میگوید چی؟ میگوید که کل ها ادا که دوشیم ابتخام هشم. میگه ببین شما چرا ادعا میکنید که افضلید، برتر از همه هستید؟ همه مردم مقدسند، در میان اونها خدا هست. یعنی در حقیقت میخواد بگوید مردم عادی، طبقات مختلف مردم با شما هیچ فرقی ندارن. مدعو تیترسه او، چرا میخوای شما بر ما افضل باشید؟ آیا چنین چیزی وجود داره؟ و میبینیم انقلابی را که شروع کرده بود و این ادعایی که میکرد ریشهش از کجاست؟ از وقتی است که ملت اسرائیل، میگوید ملت اسرائیل در پای کوه سینای ایستاد و همه شاهد تجلیه، یعنی آشکار شدن جلال خداوند بودند، بنابراین همه رسیدن به اون درجه تقدس. بنابراین تو آقای موشه که رفتی کوهنها رو، لویها رو انتخاب کردی و اونها رو برتر از سایران قرار دادی، کارت درست نیست. همه مردم مقدسن. بنابراین البته ابن ازرا یک دلیل میاره که چرا اینها میان مخالفت میکنن با موشه. میگوید
نخست‌زادگان به خاطر نخست‌زادگی، شما اگر به تورات نگاه بکنی، نخست‌زاده دارای یک امتیازات ویژه‌ای بود و اینها در حقیقت به خاطر همان موقعیت نخست‌زادگی خود کهن محسوب می شدند در جامعه. و اتفاقی که افتاد این بود، وقتی که موشه ربنو رفت بالای کوه و برگشت و تورا را آورد و دید مردم دارن گوساله پرستی می کنن، دید کسانی که می بایستی مردم را از این کار برحذر بدارن و جلوگیری بکنند نخست‌زادگان بودن، برعکس اونها هم با مردم همکاری میکردند، با کسانی که لغزیده بودند. بنابراین موشه اونها رو طرد میکنه و طایفه لوی رو میاد جایگزین اونها میکنه. یکی از دلایلی که این انقلابیون پیوستند، شورشیان پیوستند به قره، به خاطر این بود. البته موشه ربنو دلیل دیگری داره که این کار رو میکنه. لوی ها در مصر هم دارای امتیازات روحانی ویژه بودند. چرا که اونها از کودکی تربیت میشدن که اون حالت روحانی مخصوص رو داشته باشند. و چطور ممکن بود هر انسانی که این تعلیم و تربیت اساسی را از بچگی نداره بیاد بگی که منم میخوام کهن بشم، منم میخوام لوی باشم؟ بنابراین میبینیم کورخ میاد نه تنها آدمای ناراضی رو، بلکه میاد بر به تورای موشه هم ادعا میکنه و سوالاتی که از موشه میکنه میگه ببین شما این را خودتون درآوردید. ببینم تو میگی که آقای موشه یه قانون آورده ای که بایستی بر هر دری مزوزا زد، روز آمدیم یک خانه پر از تورا باشه، آیا اون خانه احتیاج به مزوزا داره؟ مزوزا فقط دو پاراشای کوچک از توراست. شما با هایم شما وقتی که توی یک خونه توراهای زیاد باشه که تمومش کامله، آیا باید یه مزوزا زد؟ آره. و بعد شروع میکنه میگه ببین این تلیت یعنی سیسیت در حقیقت، شما میگید به هر تلیتی بایستی یکی از اون نخهاش یا بعدهاش آبی رنگ باشه. حالا بعد خود تلیت همش آبی بود، آیا باز هم بایستی یک بند آبی زد؟ موشه میگه بله. این ایرادهایی که بگیره از موشه و مساواتی رو که درخواست میکنه درست مثل مساواتی است که مردم سدوم از کسانی که تازه واردینی که وارد سدوم میشدن انجام میدادن. اونا چیکار میکردن؟ تخت خوابی داشتن به اندازه مشخص و میگویند هر تازه واردی مهمانی که میامد میبایستی درست قدش اندازه این تخت خواب باشه، اندازه گیری میکردن. اگر کوتاه تر بود پاهاش شروع میکردن به کشیدن تا اندازه تخت خواب بشه، اگر بلندتر از این تخت خواب بود پاهاش قطع میکردن. خیلی عجیبه بیزراش این حرفا رو میزنه، میخواد بگه مساواتی که اینها در پیش بودن مساواتی بود که تبدیل میشد به یک انسانی که از بین میرفت. بنابراین و یکی از اساسی ترین چیزهایی که ما در یهودیت میشناسیم هفدلاست، یعنی فرقه بین کدش لخول، بین تقدس و غیر تقدس فرق داره و بین وقتی که ما هفدلا میگیم بین ملت اسرائیل و سایر ملل فرق هست.
حتی بین ملل دیگر هم بین یکدیگر فرق وجود داره، یا بین زن و مرد خداوند فرق گذاشته. بنابراین نمیتونیم بگیم همه یکتا یکسان هستند. علمای قدیم ما میدانستند، روانشناسی جدید رو نمیدانستند، ولی میدانستند از لحاظ خصائل، از لحاظ افکار، اندیشه، خواستها و ساختار بدن مرد با زن فرق میکنه. نمیگفتند مساویان. آن برای میبینیم کراخ با این ادعا که همه مقدسان، همه مساوی هستند، بین موشه و اهرون و بین مردا هیچ فرقی وجود نداره و این شورش رو برپا کرد، نتیجه از بین رفتن او و تمام همکارانش بود و اونهایی که هم عقیده با او بودن، زمین دهن باز کرد و بلعیدشون. و جالب اینجاست، در تورا می نویسد بنه کورخ لومتو، فرزندان کورخ نمردن. دو جور میشه رو تفسیر کرد. تفسیر اول این که اونها برخلاف عقیده پدر که کورخ باشه معتقد بودن، بنابراین با او همکاری نکردن و زنده ماندن. دوم بنه نوخ، یعنی اثرات این اختلاف سلیقه و عقیده هرگز متاسفانه در بین ملت اسرائیل از بین نرفت و ما ملتی هستیم که متاسفانه بایستی گفت در هر گروهی، در هر جامعه این اختلافاتی که تبدیل میشه به خیلی از مسائلی که نبایستی بشود. ما یک ملت کوچکی هستیم، به جای همکاری یا همسانی یا همخانی، اگر قرار باشد در هر جامعه به خاطر مسائل مشخصی و اختلافات وجود داشته باشه، این جامعه رو به جایی به جز ضعف نخواهد برد. و همینطور در کشوری سر فرق نمی کنه. در یک کشور کوچک شما نمیتونیم دارای 20 تا حزب و دسته و با آرمانهای مختلف باشید. و این بزرگترین درسی است که انسانها نمیتونن در برابر قانون مساوی باشند. آنتون فرانس درست میگوید و اگر قرار بود که بین فقیر و ثروتمند یک جور قانون حکم بکنه و یک جور بگه مساوات وجود داره، هرگز چنین چیزی در هیچ اجتماعی رخ نمیداد و به وجود نیامد. و این هر دو طبقه، یعنی هر دو طبقه چه ثروتمند و چه فقیر، صدمه خواهند دید. طبقات مختلف مردم هم همینطور. بنابراین بذاریم که بن نوح، بن قرح، یعنی فرزندان قرح، یعنی اون چیزی که قرح به جامعه یهودی آورد و اختلاف و تشدد بود، از میان همه جوامع یهودی در دنیا از بین برود. آمین. شبات شالوم.